سلام به شما. تا حالا شده دستگاه اپلتون که کلی هم دوستش دارید یه مشکلی براش پیش بیاد و دقیقاً ندونید که باید کجا ببریدش که هم کارشون خوب باشه و هم قابل اعتماد باشن؟ امروز قراره با هم یه راهنمای کامل داشته باشیم تا ببینیم چطور میتونیم یه مرکز تعمیرات حرفه‌ای و مطمئن تو تهران پیدا کنیم. پس با من همراه باشید. خب، بیایید رو راست باشیم. ممکنه همین الان که دارید اینو میبینید، آیفون، مکبوک یا هر کدوم از دستگاه‌های اپل شما اونجوری که باید و شاید کار نمیکنه. این یه سوال کاملا واقعیه که خب برای خیلی از ماها پیش میاد. وای، خیلی حس بدیه نه؟ مثلا یه لحظه حواستون نیست و گوشی از دستتون میفته و صفحش میشکنه، یا میبینید باتری دستگاهتون دیگه مثل روز اولش شارژ نگه نمیداره. اینها فقط چند تا از اون مشکلای رایجی هستن که میتونن حسابی کلافمون کنن. اما اصلا نگران نباشید. خبر خوب اینه که برای تمام این مشکلات راه حل‌های کاملا تخصصی و حرفه‌ای وجود داره که میتونه دستگاه عزیزتون رو دقیقاً مثل روز اولش کنه. بسیار خوب. حالا سوال اصلی اینه: چرا باید به یه مرکز خاص اعتماد کنیم؟ چه چیزی اون رو از بقیه متمایز میکنه و باعث میشه ما با خیال راحت دستگاهمون رو بهشون بسپاریم؟ این عدد رو ببینید، 12 پلاس. خب، این فقط یه عدد خشک و خالی نیست. پشت این عدد کلی تجربه و تخصص خوابیده. ببینید، این یعنی بیشتر از 12 سال تجربه. اونم فقط و فقط روی محصولات اپل. یعنی تکنیسین-های این مجموعه تمام زیر و بم دستگاه‌های اپل رو مثل کف دستشون میشناسن و همیشه با جدیدترین تکنیک‌های تعمیر آپدیت هستن. و حالا میرسیم به یکی از مهمترین، شاید هم مهمترین نکته: استفاده از قطعات 100% اورژینال. این یعنی چی؟ یعنی خیالتون کاملا راحته که بعد از تعمیر دستگاهتون دقیقاً همون کیفیت و کارایی روز اول رو خواهد داشت، نه کمتر. این جمله رو ببینید. یعنی انقدر به کیفیت کارشون مطمئنن که تمام تعمیراتشون رو با گارانتی معتبر انجام میدن. این یعنی مسئولیت پذیری کامل در قبال کاری که میکنن و خب آرامش خاطر کامل برای شما. خب، مزایا به همینجا ختم نمیشه. یه سری چیزای دیگه هم هست که کار رو براتون خیلی راحت میکنه. مثلا قبل از اینکه دست به دستگاهتون بزنن، یه مشاوره کاملا رایگان و تخصصی بهتون میدن. هزینه‌ها کاملا شفافه و خبری از هزینه‌های پنهانی نیست. همه چیز ساده و سر و راست. حالا بیایید ببینیم این خدمات چقدر کامله. آیا فقط برای آیفون هست یا نه؟ کل خانواده بزرگ اپل رو پوشش میده. خب، اول از همه آیفون که محبوب ترین محصول اپله. اصلا فرقی نمیکنه مدلش چی باشه یا چه مشکلی داشته باشه. اینجا براش یه راه حل تخصصی پیدا میشه. بعدش میریم سراغ مکبوک ها. این دستگاه‌های پیچیده و قدرتمند واقعاً به تخصص بالایی برای تعمیر نیاز دارن که خب اینجا این تخصص وجود داره. آیپد ها هم همینطور. چه مشکل نرم افزاری داشته باشن، چه سخت افزاری، به صورت کاملا تخصصی بررسی و تعمیر میشن. و حتی دستگاه‌های کوچیک و ظریفی مثل اپل واچ هم با دقت خیلی بالا و ابزارهای مخصوص خودشون اینجا سرویس میشن. و این لیست همچنان ادامه داره. از کامپیوترهای قدرتمند آیمک گرفته تا ایرپاد، اپل تیوی و حتی نمایشگرهای اپل. یعنی به معنای واقعی کلمه یه مرکز جامع برای تمام نیازهای شما. خب تا اینجا فهمیدیم چی کار میکنن و چرا کارشون درسته. حالا بریم سراغ 2 سوال مهم بعدی. فرایند کار چجوریه و چقدر باید براش هزینه کنیم؟ روند کارشون فوق‌العاده ساده و شفافه. شما فقط یه تماس میگیرید و درخواستتون رو ثبت میکنید. بعدش متخصصا با دستگاه‌های پیشرفته دقیقاً مشکل رو پیدا میکنن و در نهایت دستگاهتون رو تعمیر شده و سالم بهتون برمیگردونن. به همین راحتی. تازه یه خبر بهترم هست. اصلا لازم نیست از خونه یا محل کارتون بیرون بیاید. میتونید از خدمات پیک رایگانشون استفاده کنید یا حتی درخواست تعمیر در محل بدید. این یعنی صرفه‌جویی کامل در وقت شما. این جدول یه دید کلی از بازه هزینه‌ها بهتون میده. همونطور که میبینید هزینه‌ها بسته به نوع دستگاه و مشکلش کاملا متفاوته. مثلا هزینه تعمیر یه آیفون میتونه از تعویض یه باتری شروع بشه تا تعمیرات خیلی پیچیده‌تر روی برد دستگاه. این شفافیت بهتون کمک میکنه که با چشم باز تصمیم بگیرید.
البته یادتون باشه اینا قیمت‌های تقریبی هستن. هزینه نهایی بستگی به مدل دقیق دستگاه شما و البته شدت خرابی داره. بهترین کار اینه که برای گرفتن قیمت دقیق یه تماس بگیرید و همون مشاوره رایگان اولیه رو دریافت کنید. و بالاخره میرسیم به بخش آخر و کاربردی ماجرا. حالا که با همه چیز آشنا شدیم، اگه تصمیم گرفتیم از این خدمات استفاده کنیم، چطور باید اقدام کنیم؟ ببینید 2 شعبه اصلی دارن که دسترسی رو خیلی راحت کرده. یکی در مرکز تهران محدوده خیابان مطهری و اون یکی در غرب تهران توی سعادت آباد. میتونید به هر کدوم که بهتون نزدیکتره مراجعه کنید. ولی از همه اینا راحت‌تر فقط یه تماس تلفنیه. فرقی نمی‌کنه بخواید مشاوره بگیرید، درخواست تعمیر ثبت کنید یا از سرویس پیک استفاده کنید. همه این کارها فقط و فقط با یه تماس تلفنی انجام میشه. این شماره رو یه جای یادداشت کنید یا همین الان تو گوشیتون ذخیره کنید. 021 913 20 348. برای حل تمام مشکلات دستگاه اپلتون فقط کافیه با همین شماره تماس بگیرید. امیدوارم این راهنمای کوتاه براتون مفید بوده باشه.